و موعد خواب ابدی، خوابهای طلایی که شاید همان رویاهای از دست رفته بیداری تو باشد. قسمت نشد که بگیری دستم و یه بار دیگه، من دیگه مغزم قبول کرد مهم نی از این به بعد دلم چی میگه. تو دیگه عوض نمیشی، تو منم کردی دیوونه. ته یه قصه رو 100 بار بخونی بازم همونه. منم دلم تنگ میشه ببین، منم بعد تو خوردم زمین، ولی دیگه اصلا حرفشو نزن، دیگه بذار برو پشت تو نبین. منم دلم برات تنگ میشه هنوز، شاید اتفاقی دیدم یه رو، ولی دیگه نمیشناسی منو گلم، مگه خودت نگفتی که بساز بسوز. تمومش کن. چی کار باید برات میکردم که نکردم؟ چی کار باید میکردم؟ تو واقعا همون مردی هستی که من عاشقش بودم؟ نیستی شیرزاد، نیستی. تو گم شدی. همه زندگیت شده یه کلمه، یه اسم، یه حرف، یه آدم، خاتون. اینقدر نمیخوام دیگه خاطرتم رد شه، آدم خوب قسم شاید یه روز بد شه. از این به بعد هر طوری از روزات باید سر شه، دوباره برگردی که چی همه چی بدتر شه. قشنگی تو هنو برام، ولی دیگه تو خواب کنار تو ساختم زندگیمو رو آب، شبیه یه ماهی که شد عاشق مرداب. وقتی همه زندگیت میشه یه دختر، 5 سال عمرمو گذاشتم پاش. من میدونم با یکی دیگه است، میدونم اون منو لو داده، من میدونم اون منو لو داده، میدونم دیگه منو نمیخواد، ولی من الان دلم هر میکشه واسه اینکه یه بار دیگه دیدمت یه رو، ولی دیگه نمیشناسی منو گلم، مگه خودت نگفتی که بساز بسوز.